سلام خدمت هنرجوها و فالوورای عزیزم. اخیراً تو دایرکت یه سوال پرتکرار من میبینم که دوستان میپرسن اگه روی کاری که یعنی روی تابلویی که کاملا خشک شده یه لحظه به حسب اتفاق یه قلمویی که روش رنگ داره بخوره به تابلو شما، دارین رد میشین، مثلا دستتون قلمو هست و اتفاقی میخوره روی کارتون، ما اینو چطوری پاک کنیم که ردش نمونه و آسیبی هم به کارتون نرسونه؟ اینجا ما یه دستمال آغشته میکنیم به روغن برژک، خیلی راحت از قسمت روغنیش ما اینو روی کار، روی اون قسمت رنگ خوردمون میکشیم و به راحتی اینو پاکش میکنیم به همین راحتی و الان مشاهده میکنین که هیچ ردی از اون رنگ باقی نمون، در واقع رنگ کاملا اومد روی دستمال ما و با قسمت خشک دستمال هم یه دور تمیز میکنیم که اون روغن اضافه از روی کار برداشته بشه. الان میبینین که هیچ رنگی روی تابلو نمونده، هیچ اثری به جا نمونده. ممنون از توجهتون. فعلا خدا نگهدار.